سلام به استودیو میدین هارت، خوش اومدید. توی این ویدیو قراره با پروسه ساخت دفتر چرمی هامون آشنا بشید. البته این مربوط به یکی از سفارش‌های عمده ما هستش که 65 تا دفتر چرمی رو توی 3 روز درست کردیم.
بخشی از دفترها رو برش زدم. فکر کنم 4-5 مرحله دیگه میمونه. باید الان اضافه های چرما رو برش بدیم، بعد گوشه هاش رو بزنیم، بعد چسبای داخلش رو بزنیم و جاهایی که باید سنباده بزنیم و تمیزکاریاشو انجام بدیم. و کلا فکر کنم یه مرحله دیگه آخرش من باید بذارم دونه دونه همه رو یه دور چک کنم، چون که وسواس فکری میگیرم، مخصوصا وقتی توی این ابعاد کار میکنم. آدم میگه خب حالا یه دونه بین 60 تا مهمی، ولی خیلی وسواس میگیرم. دیگه تموم میشه.